سلام به همه، به کانال بیس پیمنت خوش اومدین. امروز میخوام راجع به آزمون تافل صحبت کنم که چطور تو ایران میتونین این آزمون رو شرکت کنین. آزمون تافل یا آزمون بین‌المللی برای سنجش سطح زبان انگلیسی شماست که تمام دانشگاه و مؤسسات آموزشی انگلیسی زبان از شما میخوان که این مدرک رو داشته باشین. من تو این ویدیو از تمام مراحل ثبت نام تا آزمون رو براتون توضیح میدم. اگه قصد انجام این آزمون رو دارین تا آخر ویدیو با من همراه باشین. اول از همه باید بدونیم که تافل چیه. تافل دو نوع رایج داره. IBT که کاملا اینترنتیه و PBT که کتبیه. تو ایران معمولا تافل IBT انجام میشه و آنلاینه. قدم بعدی تعیین سطح زبان خودمونه. خیلی مهمه که قبل ثبت نام سطح زبان انگلیسیمون رو بدونیم. برای این کار از تست‌های آنلاین رایگان و کلاس‌های زبان استفاده کنیم. این کمک میکنه بفهمید چقدر زمان و تمرین برای آمادگی نیاز دارین. حالا که سطح زبانتون مشخص شد، باید کتاب‌های معتبر تهیه کنید. پیشنهاد میکنم کتاب‌های رسمی ETS که برگزار کننده اصلی آزمون رو تهیه کنین. منابع آنلاین زیادی هم هست که میتونین ازش استفاده کنید. در نهایت تمرین مهارت چهارگانه از ضروریاته. تافل شامل 4 بخشه: خواندن، نوشتن، صحبت کردن و شنیدن. برای هر کدوم از اینا برنامه‌ریزی داشته باشین و به صورت روزانه تمرین کنید. حالا که آماده اید، نوبت به ثبت نام میرسه. وارد سایت ETS میشی. از اونجا که سایت های خارجی تو ایران محدودیت داره، VPN تو روشن میکنی، حساب کاربری ایجاد میکنی، اطلاعاتتو وارد میکنی و یه رمز عبور برای خودت میذاری. بعد از ساخت حساب باید تاریخ و مکان آزمون تو مشخص کنی. تو ایران چند تا مرکز آزمون در شهرهای تهران، اصفهان و شیراز هست. پس مکانی رو انتخاب کن که به محل زندگی نزدیک تره. برای پرداخت هزینه آزمون به دلیل محدودیت های بانکی شاید نیاز باشه از کارت های اعتباری بین‌المللی استفاده کنی. اگه این کارت ها نداری، بهتر از ما کمک بگیری. ما توی بیس پیمنت علاوه بر پرداخت ثبت نام آزمون برای شما، امکان پرداخت ریپورت نمره آزمون و امکان تغییر مکان و زمان آزمون تافل رو برای شما فراهم میکنیم. با توجه به اهمیت این موضوع بهتون پیشنهاد میکنم که این کار رو به یه تیم قوی مثل بیس پیمنت بسپارین تا تنها دغدغه‌تون صرفاً آزمون باشه. بعد از پرداخت یه ایمیل تاییدیه دریافت میکنید که شامل زمان و مکان دقیق آزمونه. این ایمیل رو حتما باید نگه دارید. روز آزمون حتما شب قبل بخوابید، آرامش داشته باشید. به همراه داشتن کارت شناسایی معتبر لازمه. در بعضی مواقع پاسپورت احتیاجه. حتما مطمئن باشین که پاسپورت رو با خودتون همراه ببرید. سعی کنین حداقل 45 دقیقه زودتر به محل آزمون برین. در ورودی امکان بازرسی وجود داره. وسایل اضافی مثل گوشی یا ساعت هوشمند رو ازتون میگیرن. پس سعی کنین وسایل کمتر ببرین تا زودتر وارد بشین. حالا که آزمون تموم شد، نتایجش بعد 10 روز روی سایت قابل مشاهده است. حالا که نتایج و نمراتت اومد، میتونی نمراتتو برای آموزشگاه‌ها و مؤسسات مورد نظرت بفرستی. اگه نمیدونی چطور این کار انجام بدیم، بهتره بگم که ما توی بیس پیمنت ریپورت نمره شما رو هم انجام میدیم. پس همین الان وارد سایت بیس پیمنت شو، اطلاعاتتو وارد کن و بقیه‌شو بسپار به ما. تازه اگه سوال یا مشکلی داری، میتونی با شماره 021 66 30 تماس بگیری و مشاورتون رو با کارشناسای ما انجام بدین. یادتون نره که کانالمون رو سابسکرایب کنید.